ساعت 8:47 شب تماس کوتاهی با پلیس گرفته میشه. وقتی مامورا وارد ویلای خانوادگی شدش، با صحنه خیلی عجیبی روبرو شدن که حتی با تجربه ترین کارآگاه متعجب شده بودن. پدر خانواده، پسر خانواده، مادر خانواده همگی جان باخته بودن. اما عجیب ترین قسمت این ماجرا این بود که قاتل از همون لحظه اول کنار مامورا ایستاده بوده و وانمود میکنه که برای پیدا کردن حقیقت به اونا داره کمک میکنه. امشب قدم به قدم این پرونده عجیب و قرار بررسی بکنیم. پرونده‌ای که یه اشتباه خیلی کوچیکو به یه راز بزرگ قتل خانوادگی شکل میده. خانواده ثروتمند و اهل تهران، پدر تاجر موفق، مادر معلم بازنشسته، دارای 2 فرزند، اختلافات مالی پنهان و یه ارث خانوادگی چند میلیاردی و یه ویلای خانوادگی در شمال. توی یه شب که همه خانواده کنار هم جمع شده بودن و داشتن شام سرو میکردن، همسایه‌ها صدایی شنیده بودن. همسایه‌ها صدای بحث شنیده بودن. ساعت 10 شب همه چیز یه دفعه ساکت میشه. صبح روز بعد هیچ کس پاسخگو نبوده. پلیس وارد ویلا میشه. هیچ اثری از ورود اجباری نبوده. درها قفل بودن. تمام دوربینای مداربسته خاموش شده بودن. تمام تلفن‌ها شکسته شده بوده. گاف صندوق خونه باز شده بوده، اما پولای داخل گاف صندوق دست بهش نخورده بوده. مظنونای پرونده چه کسایی بودن؟ 1. داماد خانواده، بدهکار و اختلاف مالی. 2. شریک تجاری، یه دعوای قدیمی هم بینشون حتی بوده. و 3 نفر پسر کوچیک خانواده. آخرین فردی بوده که قربانی‌ها رو زنده دیده بوده و رفتارهای خیلی عجیبی از خودش نشون میداده. بررسی‌های دوربین، آزمایش‌های DNA و اثر انگشت، چک کردن تماس‌های مشکوک و بررسی کنترل تمام حساب‌های بانکی نشون میداد که تو این بخش داستان هر یکی از مظنونا وارد داستان شدن و سریعا خارج شده بودن. پلیس متوجه میشه که قاتل هیچ اثری از خودش به جا نذاشته بوده، اما یه اشتباه خیلی کوچیکی رو کرده بوده. روی لیوان چایی اثری از یه ماده خیلی خاص به جا گذاشته بوده. همون ماده داخل خودروی یکی از اعضای خانواده پیدا شده بوده. بعد از کلی بررسی و بازجویی پلیس بالاخره مظنون اعتراف میکنه. اما انگیزش چی بوده؟ اختلاف مالی، حسادت، ارث و انتقام چند ساله. او اعتراف میکنه که قصد نداشته تمام خانواده رو بکشه و نقشه‌ای که کشیده بوده از کنترلش خارج شده بوده. این پرونده بهمون نشون داد که گاهی خطرناکترین دشمن کسی نیست که از اون میترسیم، بلکه باید از کسی که چند سال کنار ما بوده باید بترسیم. اگه شما جای کارگاه پرونده بودید، از همون اول به چه شخصی شک میکردید؟ داماد خانواده، پسر خانواده یا دوست صمیمیشون؟ حتما تو کامنت ها واسه من بنویسید. اگه این سبک ویدیو دوست داشتید، کانال منو سابسکرایب بکنید و به دوستاتون معرفی بکنید.